در شهر همه چی هست، یعنی مغازه، یعنی آزادی، همه چی در شهر داده ها. نمیدونم برای دیگران را، برای ما در شهر بهترینه. البته که زندگی در شهر خوبتر است، چون که در شهر باز چی بگم همه شرایط مهیا است. در اینجا تعلیم خوب گرفته میشود، دیگر چیزا هم کرده میشود، ولی در دهات باشد امکانیت خیلی کم است. برای همین نسبت زندگی شهر از دهات فرق میکند. شهر زندگیش خوبتر است. خیلی امی دهات خودم نقض میبینم، نباشد امی شهر هست در خشت و خیلی فرزندو هست شکنونه خدا نکه بازیق میشم. از چی باشه نمیدونم که میفرم که در قشلاق باشم. اینا خیلی دیدم و دمو عوض خیلی شهر میکن، خیلی شهر بود خوبه تازه، چی با قشلاق همسایه شینیش میشنی چق چق کده خیلی نه میشنیم شکرو میخریم یک جای، قروتو میخریم یک جای. در شهر بهترین است، با خاطر بسیار کار نمیگیرن. چقدر بگم آزاد میگردی، هر چقدر لباس پوشی با لباس پوشیدن کار نمیگیرن. اگر مثلا چقدر بگم کرتای کالتا در دهات پوشیدن یا که مثال برمال گشتن گپ میکردن در دهات. در شهر این خیلی نیست. در شهر خیلی که بخوای هم که میگرد. مثلا یک خواستگار از شهر یا یک خواستگار از دهات بیاید، من شهر انتخاب میکنم. در شهر نقض به اون شد که اگر کار کنی مهنت حلال خودت قطعی زندگی نقض اولی که نقد بگیری بو میره هم طرفه بو میخریم. خیلی شهر همین خیلی پلیسری داری، او داری، سالی زندگی همین خیلی سال ما اولیک نوچی یک کم و بیش مثال 450 سومن اولیک داریم. او پول قطعی ما مثال زندگی مونه همین بزرگ خیلی به هر نوع میشه و شکرانه خدا میکنه.